لباس‌های خواب زیبا توی بازار با قیمت‌های زیادی به فروش میرسن. امروز توی این آموزش بهتون یاد میدم با کمتر از نصف قیمت بازار این ست خواب زیبا رو برای خودتون و اعضای خانواده‌تون بدوزید. سلام به کانال من، خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش تا انتها همراه من باشید. اولین مرحله از دوخت لباسمون اینه که این سجافی رو که من از بیراه پارچه برش زدم بیام و لایی بکنم. ما اصولا سجاف ها رو لایی میکنیم، ولی این بار حتما باید لایی بشه، یا لایی پرشین یا لایی کاغذی، به خاطر اینکه سجاف توی بیراه بود و ما با لایی کردن از کشسانی و کشش سجافمون جلوگیری میکنیم. خب حالا ببینید، من سجاف رو از بیراه برش زدم، اما لایی رو باید حتما از راه برش بزنم که ببینید این قسمت لایی کشش نداره، ولی این قسمت پارچه یک مقدار کشش داره. همین روی راه انداختن لایی از این یک مقدار کم کشش سجاف هم جلوگیری میکنه. پس این لایی حتما باید روی راه پارچه باشه. این قسمت باید ترکی پارچه باشه یا در راستای ترکی باشه. این قسمت که بیراه بود، ببینید این رو لب به لب ترکی میکنم و با حرارت اتو، فقط هم اتوی خشک بدون بخار، اتوی داغ، من این رو میچسبونم، لایی رو میچسبونم به سجافم. یه نکته رو که خیلی باید بهش توجه کنید اینه که اگر دارین از پارچه ساتن الیکس استفاده میکنید، حتما قبل از اینکه پارچه‌تون رو برش بزنید باید پارچه رو یه اتو بخار خوب بدین، بدونین که اصلا این لایی رو داشته باشه، به خاطر اینکه پارچه ساتن الیکس یک مقدار اتو رفت داره. شما اگر اتوش نزنید و الان بیاین مستقیما این سجاف رو بخواید بچسبونید به لاییتون، بعد از اینکه چسبوندین سجافتون یک مقدار جمع میشه و بعد موقعی که خواستین روی تنه اصلیتون بدوزین میبینین که سجاف با تنه هماهنگی نداره. پس این نکته رو حتما حواستون بهش باشه. یک مقدار هم لایی رو بزرگتر برش میزنیم که اگر که احیانا لایی جمع شد ما اینجا دیگه مشکلی برامون پیش نیاد. برای اینکه بخوام بچسبونم این سجاف رو به لایی، بهتره که سمت روی لایی به سمت من باشه، لایی به سمت من باشه که من اتو رو روی لایی بذارم. لبه کارم رو مماس میکنم با قسمتی که راستای لاییه یا با ترکی، حالا اگر که ترکیتون رو داشتین با ترکی پارچتون. پس ببینید اینجا راستاست. این رو من مرتبش میکنم. خب حالا میام به وسیله فقط اتوی داغ این لایی رو میچسبونم به پارچه. نکته‌ای که باید بهش توجه کنیم، ببینین این قسمت جلوی سجافتون خط CF در تمام لباس ها، زمانی که شما میخواین خط CF رو اتو بزنید یا لایی بهش بچسبونید، باید جوری اتو بزنید که این خط CF از حالت صاف بودن خودش خارج نشه. یک خط کش بذارید، این جلوی لباس مماس باشه به لبه خط کش. حالا اتوی داغ رو بذارید، 10 ثانیه صبر کنید، دوباره اتو رو بذارین قسمت دیگه. بخار نمیدیم. این خطکش کمک میکنه که شما، الان خطکش رو میارم پایین تر، این خطکش کمک میکنه که شما راستای خط CF تون حفظ بشه و جابجا نشه. حتی موقعی که سجاف رو دوختین به لباستون و میخواین قسمت جلوی لباستون رو اتو بزنین، این خطکش رو بهتون توصیه میکنم که حتما بذارید. ببینید الان اینجا من یک مقدار باید این لایی رو قیچی کنم. ببینید الان اینجا رو ببینید، این فاصله خوب نیست، این رو باید تنظیمش بکنم. اون یکی سجاف رو هم لایش رو میزنم و دیگه سجاف ها آمادن که دوخته بشن به لباس. در ادامه بالاتنه رو میاریم، سجافش رو روی قسمت بالاتنه میذاریم، سجاف رو قشنگ تنظیم میکنیم. ممکنه به خاطر اینکه اول سجاف رو برش زدیم بعد لای زدیم، اگر اتوکاریمون درست نباشه ممکنه یک مقداری کوچیکی یه تفاوتی توشون ایجاد شده باشه. برای همین همیشه میگم اول پارچه‌تون رو لایی بزنید بعد سجاف رو برش بزنید. خب این رو میذارم با سوزن فیکسش میکنم. سوزن ها رو به این شکل روی میزتون بزنید، چون پارچه ساتن خیلی سریع به
با سوزنی که میزنین جمع میشه و ممکنه کارتون اون دقت لازم رو نداشته باشه. شما سعی کنین برای تمام کارهایی که انجام میدین دقیق کارتون رو انجام بدین. فرقی نمیکنه حالا لباس راحتی باشه، لباس مجلسی باشه، که در نهایت کارتون یه کار سکه دار باشه. خب از قسمت جلو به اندازه اون 5 سانتی که ابتدای کار رفتیم علامت میزنم. حالا از این گوشه به اندازه 2 سانتی متر، از اینجا هم ببینین، از اینجا تا اینجا 2 سانتی متر میخوام گوشه یقه رو گردش کنم. از اینجا هم 2 سانتی متر علامت میزنم و بعد اینو با یه هلال ملایم این دوتا علامت رو به همدیگه وصل میکنم. این علامت 5 سانت هم خیلی مهمه. حالا یا با خودکار حرارتی یا چرت این رو مشخص کنید. خب این اضافات رو برش میزنم. برشش هم باید از سجاف باشه هم از قسمت یقه زیر، یعنی هر دو لایه روی هم رو برش میزنم. برای اون سمت هم همین کار رو بکنید. فقط حواستون باشه که فرم هلالاتون شبیه هم باشه که دو طرف کارتون در نهایت قرینه در بیاد. خب سجاف رو برمیدارم. حالا من میخوام به این سجاف نوار مغزی بدوزم. شما حدوداً 3 تا 4 سانتی متر، حالا بسته به سایز لباسی که میدوزین، به نوار مغزی احتیاج دارین. من این نوار مغزی رو خودم آماده کردم. شما میتونین با یه پارچه‌ای که متناسب باشه با جنس پارچه‌تون شما نوار مغزی بدوزین، چون هر رنگ نوار مغزی و هر جنس نوار مغزی توی بازار پیدا نمیشه. من قبلا توی یک ویدیو روش ساخت نوار مغزی و دوختش رو آموزش دادم. لینک اون ویدیو رو پایین براتون قرار میدم. خب نوار مغزی رو باید از رو بدوزیم، از روی سجافمون، باید روی سجافمون دوخته بشه. خب ببینید این قسمت ابتدای نوار مغزی رو، این علامت 5 سانتو که اینجا بود، اینجا منتقلش میکنم و شروع میکنم جوری نوار مغزی رو میدوزم که زاپاس دوخت نوار مغزی روی زاپاس دوخت لباس من باشه. به این صورت ابتدای کارم به این صورت میدم به سمت پایین و شروع میکنم به دوختن. بریم پای چرخ و دوختش رو انجام بدیم. برای دوخت نوار مغزی شما باید از پایه تکشاخ استفاده کنین. پایه تکشاخ یکی از پایه‌های اساسی و ضروری برای خیاطیه که هم برای چرخ‌های خونگی و هم چرخ‌های صنعتی و راست دوست توی بازار هست. حتما این پایه‌ها رو تهیه کنین که 2 تا داره. یک شاخش به این سمته، یه مدل دیگه هم داره که سوزن به این سمت قرار میگیره. هر 2 تاشو تهیه بکنید که برای دوخت زیپ مخفی یا نوار مغزی ازش استفاده کنید. نکته دیگه که باید رعایت کنین موقع دوخت پارچه‌های نازک و یا ساتن، حتما باید از سوزن شماره 11 استفاده بکنین. برای چرخ‌های صنعتی و یا سوزن سرآبی که به ژرس دوزی هم میگن، برای چرخ‌های خونگی استفاده بکنید. به خاطر اینکه اگر از سوزن‌های دیگه استفاده بکنید، چون قطر سوزنش مقدار زیاده، باعث میشه در محل دوختتون اون قسمت پارگی ایجاد بشه و خب کارتون به مرور زمان از بین میره. حتی باعث جمع شدگی پارچه موقع دوخت هم میشه. پس سوزن شماره 11 قطرش از همه سوزن‌ها پایین‌تره و مناسب این کاره. ببینید گفتم باید زاپاس نوار مغزیتون به سمت زاپاس لباستون باشه. یه نکته رو باید خیلی توجه کنین که زاپاسی که برای جلوی لباستون گذاشتین و زاپاس مغزیتون به یک اندازه باشه. من مغزی رو خودم درست کردم. این زاپاس رو 1 سانت گذاشتم. حالا شما اگر از مغزی‌های بیرون استفاده می‌کنین، ببینین زاپاس این مغزی چقدره، زاپاس جلوی لباستون رو هم همونقدر در نظر بگیرید. خب ببینین این سر مغزی رو ابتدای کار میدم به سمت بیرون. ببین علامت 5 سانت رو گفتم بهش نیاز داریم. ببینید از سر 5 سانت، علامت 5 سانت شروع میکنم به دوخت نوار مغزی. دوخت رو دقیقاً از بیخ نوار مغزی انجام میدم. برای همین داریم از پایه تک شاخ استفاده میکنیم. ببینیم به این قسمت های هلال که میرسیم، باید من اینجا رو یه چند تا چرت بدم که راحت این نوار مغزی بخوابه روی کار. ببینید اینجا رو چند تا چرت میدم. ببین الان چقدر راحت نوار مغزی داره میخوابه روی قسمت های هلال.
خب دیگه این قسمت های پایین که صافه، از بیخ نوار مغزی شروع میکنید به دوختن. نوار مغزی رو دوختم، این لبه بیرونی سجاف و قسمت بالا رو هم سردوز انجام دادم. شما اگه دوست داشته باشین میتونین یه جیب کوچیک هم توی قسمت جلوی لباس بدوزین، ولی خب اصولا لباس خواب هر چقدر که سبکتر و کم حجمتر باشه راحت تره توی خواب. خب ببینین الان سجاف رو به رو قرار میدم، دقیقاً سجاف و تنه رو با هم دیگه فیکس میکنم، میبرم زیر چرخ و از این مسیر دوخت قبلی که دارم، الان من دوختم سفیده توی تصویر مشخص نیست، از روی همین دوخت قبلی دوختم رو انجام میدم. برای اتصال سجاف به تنه باید سجاف به سمت خودمون باشه موقعی که داریم دوخت میکنیم. من رد دوختا رو اومدم اینجا با خودکار حرارتی مشخص کردم که شما بهتر توی تصویر ببینید. من دوختم رو دقیقاً از روی همین رد دوخت انجام میدم و از پایه تک شاخ استفاده میکنم. خب دوخت رو از کجا باید بریم؟ اتصال سجاف به تنه باید کجا باشه؟ این قسمت بالا رو نمیخوایم اتصال بدیم، از همین علامت 5 سانتی که زده بودیم، از همین جایی که نوار مغزی رو دوختیم، سجافمون رو اتصال میدیم به تنه اصلیمون. موقع دوختن یک مقدار هر دو لایه رو ببینید، هر دو رو با دست گرفتم، هر دو رو میکشم چون پارچه ساتنه و اگر نکشیم بعد از دوخت لیویر میفته. خب حالا باید یه اتوکاری خیلی خوب روی لباسمون انجام بدیم. اول در همین حالتی که سجاف و لباس به یک سمت هستن یه اتو روش میزنیم. خب حالا سجاف رو به رو میکنیم. به این صورت. خب حالا این رو به این صورت صاف میکنیم. خطکشمون رو باید بذاریم موقع اتوکاری که این قسمت جلوی لباسمون رو به صورت یک خط صاف اتو بکنیم که از حالت صاف بودنش خارج نشه. حالا میخوام یه فوت کوزه‌گری یادتون بدم. ببینید زمانی که ما از نوارهای مغزی استفاده میکنیم، نوار مغزی هایی که روکش ساتن دارن، یه نمونه نوار مغزی ها هستن جنسشون کنفی پایه جدا دارن که اونا رو معمولا برای لباس استفاده نمی کنیم. این نوار مغزی هایی که روکش ساتن یا پارچه دارن یا خودمون درستشون کردیم و از نوارهای ماکارون داخل این نوارها استفاده کردیم، بعد از دوختن ممکنه یک مقدار لیویر و یا موج داشته باشه. برای اینکه موجش رو از بین ببریم، قسمت بالای کارمون رو با یک سوزن روی میز اتومون، حالا یا روی اون سطحی که داریم اتو کاری میکنیم، فیکس میکنیم. یه خطکش میذاریم که این رو از تراز در نیاریم. خب من خطکش بزرگتر بذارم که کارم راحت تر باشه. خب میدونم که این قسمت باید با اینجا تراز بشه. حالا این نوار ماکارون رو که اضافه تر داریم بیرون رو، اگرم که دیدین اضافه نیست، با یه سوزن بزنین این نوار رو بکشید بیرون. این رو یک مقدار با دستتون بکشین. ببینید خیلی نه که اینجا جمع بشه ها، این نه. این رو شما قشنگ بذارید. این قسمت بالا رو میتونین دوباره یه سوزن هم اینجا بزنید. این رو برای تمام نوار مغزی هایی که برای لباساتون میدوزین میتونین استفاده کنید. یه کوچولو این رو بکشید که اون موجی که داره، الان اینجا یک کوچولو بر من موج داره، این رو میکشم. کششش خیلی کم باید باشه. حالا این رو فیکسش میکنم و اتومو الان میزنم. برای اتوکاری پارچه ساتن حتما یه پارچه متخال روی پارچه اصلیتون بذارید. ببینید قسمت جلو، فقط حواستون باشه خطکش داغه، دستتون نسوزه. ببینید به همین تمیزی نوار مغزی دوخته شد، هیچ چین و چروک و لیویری نداره
و این کار آماده است که بره برای مرحله بعد. این مرحله باید قسمت بالای یقه رو بدوزم. این قسمت نوک‌تیز یقه رو میخوام حالت گرد بکنم. ببینید این قسمت هلالی که هلالش رو به بیرون، این باید به دور یقه لباس دوخته بشه. اینم که میشه بالای یقه که دور گردن قرار میگیره. این قسمت نوک‌تیز رو 2 سانتی متر، چون قسمت جلوی یقه رو هلال کردم، اینجا هم 2 سانتی متر از گوشه ها پایین میام، قسمت رو هلال میکنم. حالا همین رو برش میزنم رو تکه مقابل، سمت مقابل و برش میزنم. برای تکه بعدی هم همینطور، ما 2 تا تکه یقه داشتیم. این رو میذارم اینجا که دقیقاً هم اندازه و هم شکل همدیگه در بیان تکه های یقمون. خب حالا وسط 2 تا یقه رو پیدا میکنم. اینجا یه چرت میزنم. حالا ممکنه شما این 2 تکه یقه رو فقط یک تکش رو لای زده باشین. اون تکه‌ای رو که لای زدید رو میارید و این قسمت دور تا دورش رو نوار مغزی میدوزید. مثل نوار مغزی که جلوی لباس دوختین، این مسیر رو شما نوار مغزی میدوزین. اگر که هر دو تاشو لای کردین دیگه فرقی نمیکنه. یکی از این تکه ها رو بردارید و دور تا دورش رو نوار مغزی بزنید. خب وقتی که این رو به این حالت دوختم، حالا تکه دوم رو میارم و روبروی همدیگه قرار میدم و اینها رو فیکس میکنم. از مسیر دوخت قبلی شروع میکنم این 2 تا تکه رو به هم دوختم. من اینجا مجدد مسیر دوخت قبلی رو با خودکار حرارتی مشخص کردم تا بهتر مشخص باشه. خب شروع میکنم از روی همون دوخت قبلی به دوختن. توی دوخت این قسمت های انحنا دقت کافی رو داشته باشین. هر جا که لازمه سوزن رو توی پارچه نگه دارین، پایه رو بدین بالا، یه مقدار کم پارچه رو بچرخونید. خب این رو یه اتو میزنم. این قسمت اضافات درز رو مخصوصا تو قسمت های هلال اگر زیاد داره سبکش میکنم و کار رو به رو برمیگردونم. بعد از اتوکاری یقه باید به همین تمیزی در بیاد. شما اگر برای دوخت پارچه های ساتن از سوزن شماره 11 استفاده کنید، موقع دوختنم یک مقدار پارچه رو بکشین، دوختتون بدون هیچ لیوری در نهایت به همین تمیزی در میاد. حالا این 2 تکه پایینی رو به هم دیگه وصل میکنم. دیگه پایه چرخم رو عوض میکنم، با پایه معمولی این قسمت زیر رو به هم دیگه دوخت میزنم که به هم دیگه فیکس بشن. برای اینکه بتونم یقه رو وصل کنم به تنه اصلی، باید سرشانه قسمت جلو و سرشانه قسمت پشت و پهلوها رو به هم دیگه بدوزم. این سرشانه ها رو بالا تنه جلو و بالا تنه پشت رو به روی هم دیگه قرار بدم و سرشانه ها و پهلو رو بدوزم. قبل از اینکه بخوام سرشانه ها و پهلو رو بدوزم، باید بیام اینجا این یقه‌ای که داشتم رو برگردونم. از جایی که نوار مغزی تمام شده یه چرت بزنم که بتونم اضافات دوخت رو برگردونم به رو. ببینین اینجا نوار مغزی برای من دوختش تمام شده. اینجا رو یه چرت میزنم. ببینید اینجایی که نوار مغزی دوختش تمام شده بود و من یه چرت زدم و بعد این رو به رو برمیگردونم. الان ببینین، الان زاپاس دوخت اومد به سمت رو که دیگه من بتونم خیلی راحت یقه رو بدوزم. خب حالا بالا تنه جلو رو میاریم، بالا تنه پشت رو هم سرشانه ها رو روی همدیگه قرار میدیم. الان رو به رو قرار داره و سرشانه قسمت پشت و جلو رو به همدیگه میدوزیم، ولی فقط سرشانه های تنه رو، کاری به سجاف نداریم. ببینید سجاف رو نمیدوزیم، فقط سرشانه های قسمت تنه رو
به همدیگه وصل میکنیم. سجاف آزاد میمونه. بعد از اینکه سرشانه ها و پهلوها رو دوختیم، اتوش میزنیم. حالا باید یقه رو وصل بکنیم به قسمت تنه. وسط یقه رو پیدا میکنیم. از قبل چرت زده بودم. وسط یقه پشت رو هم پیدا میکنم. سرشانه رو روی سرشانه میذارم. وسطش رو یه کلیپ میزنم و مشخص میکنم. از قسمت رو الان ببینین یقه رو روی اصلی پارچه میذارم. از سمت رو وسط رو به وسط فیکس میکنم. خب این سر یقه رو بس میکنم اینجا. این گوشه‌ای که دیگه نوار مغزی تمام شده میذارم اینجا. در واقع از بعد از اون 5 سانت ما از 5 سانت به پایین رو شروع کردیم نوار مغزی دوختیم. حالا از بعدش رو ببینین وقتی که دوخته شد این دوتا باید دقیقاً کنار هم دیگه باشن. خب حالا در حالتی که اینجوری یقه و لباس رو توی دستم گرفتم، این قسمت ها رو به همدیگه فیکس میکنم. اصلا هیچ کدومشون رو نمیکشم، چون که یقه و لباس این قسمتش توی قسمت هلاله و من باید فرم هلال بهشون بدم. اگر که میخوام در نهایت یقه‌ای که میدوزم ایستایی خوبی داشته باشه. خب میتونید این قسمت رو کوک بگیرید، میتونید زیر چرخ بذارید، میتونید هم مثل من سوزن بزنید. خب حالا این سمت یقه رو هم به اینجا فیکس میکنم. ببینید لب به لب این قسمتی که دیگه دوختش تمام شده. از اون 5 سانتی که مشخص کرده بودیم. خب این مسیر رو میتونید ببرید بذارید زیر چرخ کنید. میتونید همینجوری سوزن زده نگه دارید. میتونید هم با دست کوک بزنید. حالا این سجاف رو برمیگردونم میارم اینجا. ببینید سجاف این شکلی بود دیگه. ما سجاف رو دوخته بودیم. سجاف رو برمیگردونم میارم روی کار و به این قسمت بالا فیکسش میکنم. سوزنا رو از این زیر در میارم یکی یکی و حالا این 3 تا لایه رو به هم دیگه فیکس میکنم. از این سمت هم همینطور این سجاف رو میارم دقیق میذارم اینجا. این سوزنا رو دیگه از این زیر میتونم در بیارم و این 3 تا لایه رو با هم فیکس کنم. حالا میریم پای چرخ و این مسیر رو به اندازه زاپاس دوختی که داشتم میدوزم. خب من زاپاس دوخت رو اینجا مشخص کردم. به اندازه زاپاس دوختم قسمت رو میدوزم. چون قسمت یقه توی اوریب قرار داره و فرم هلال داره، پارچه رو نمیکشم، یقه رو نمیکشم، به این فرم توی دستم میگیرم و میدوزم. بعد از اینکه دوخته شد باید گوشه ها به این صورت در بیان. به این شکل باید گوشه ها به این صورت در بیاد. حالا یه اتو روی قسمت یقه میزنیم و بعد از اینکه اتوکاریش رو انجام دادیم سر تا سر از این قسمتی که سرشانه است نمیخواد تا آخر رو ببینید، چون این قسمت ها میرن زیر. ببینید میره زیر. از اینجا رو حدود چند سانتی متر داخل تر از این سرشانه این قسمت رو سردوز انجام بدین و بعد هم این درز سرشانه رو با چند تا دونه بست به سرشانه سجاف رو به سرشانه تنه اصلیتون
فیکس بکنید. اتوش رو بهتون بگم چجوری اتو بزنید. ببینید چون این یقه حالت برگشت داره، حتما شما باید این قسمت یقه رو روی بالشتک اتو بزنید. این قسمت پشت یقه رو به هیچ عنوان نباید روی میزتون پهن کنین و اتو بزنید. اگر بالشتک ندارین، یک بالش، یک حوله رو حالت برآمده بکنید و لباستون رو ببینید یقه رو به این صورت روش قرار بدین و اتو بزنید. ببینید فرم یقه رو توی هر مرحله که میخوام اتو بکنم فرم یقه رو بهش میدم و اصلا یقه رو صاف نمی کنم. حالا برای اتوکاری این دال یقه باید به این صورت باشه. لباس رو تن شخص بکنید. ببینید این بازی میخواد چقدر باشه، ولی دیگه این رو خیلی باز نکنید. خیلی کوچولو، انقدر خیلی کم، چون لباس های خواب زیاد یقهشون باز نیست. این رو ببینید روی تن چقدر باید باز باشه تا چه حد مناسبه. بعد این رو علامت بزنین و بعد که خواستین اتو بزنین از بالا یه بخار بدین به این صورت و دیگه رهاش کنین. اصلا همیشه گفتم توی یقه هایی که برگشت دارن، دال دارن، شما دال یقتون رو اصلا خط اتو نندازین. خب این رو حالا من باید تن شخص بکنم و ببینم یقش تا کجا مناسبه. حالا باید آستین رو نصب بکنیم. برای دوخت آستین من میخوام یک نوار مستطیلی به قد آستینم اضافه کنم و محل اتصالشون رو نوار مغزی بدوزم. شما اگر که میخواین مثل من اضافه بکنید به قد آستینتون یک نوار رو، اون مقدار رو از بلندی آستینتون همون ابتدای کار کم بکنید که آستینتون خیلی بلند در نیاد. اگر که حالا میخواید این نوار رو اضافه بکنید به پایین آستینتون. خب این نوار به چه صورت باشه؟ این نوار طول این نوار به اندازه پایین آستینم، دم دست آستینم و بلندیش هم، بلندی این نوار هم به اندازه 10 تا 12 سانتی متر باشه. حالا کاری که میکنم میام درز آستین رو میذارم، درز آستین رو میدوزم، خیلی ساده سردوز میزنم. درز این نوار رو هم به این صورت میذارم، این درز رو میدوزم و این رو هم اتو میزنم. این درزای دوخت رو من باز کردم، اتو زدم. حالا به این صورت این نوار رو تا میکنم و دوباره یه اتوی دیگه میزنم. نوارا رو به این صورت از وسط تا کردم، اتو زدم. حالا این دوتا لبه رو یه دوخت روش میرم که فیکس بشه و بعد میام نوار مغزی که دارم رو به قسمت پایینه، این قسمتی که دلای بازه میدوزم. فقط حواستون باشه اگر مثل من پارچتون ته داره جوری تنظیم کنین که وقتی دوختین در نهایت ببینین این قسمت پایین و قسمت بالا سر و ته نشه. یه جوری تنظیم بکنید که طرحاتون ببینین در نهایت طرحها همه به این صورت به سمت پایین باشن. خب پس این رو من دوخت میکنم، نوار مغزیشم میدوزم و میام برای اتصالش به آستین. ببینید دوستان، من میخوام نوار مغزی رو به این لبه بدوزم. خب اول اومدم این لبه رو به همدیگه یه دوخت زدم که باز نشه. حالا برای دوخت نوار مغزی رو از قسمت درز، اینجا درز پهلوی این نواری که قراره با پایین آستینمون دوخته بشه، این رو فیکسش میکنم با سوزن. حالا این قسمت ابتداش رو میدم به سمت پایین. ببینید من میخوام در نهایت اتصال نوارای مغزیم به همدیگه به این صورت بشه. البته یک روش دوخت حرفه‌ای نوار مغزی هست که توی اون روش اتصال این دوتا قطعه خیلی حرفه‌ای تره و اصلا محل اتصالشون مشخص نیست. اگر که دوست داشتین توی یک آموزش مفصل دوخت اون مدل نوار مغزی رو بهتون آموزش میدم. پس توی کامنت ها به من بگید که دوست دارین این آموزش رو من براتون ضبط کنم یا نه. خب ببینید سر نوار مغزی رو میدم به سمت پایین و شروع میکنم به دوختن. یک مقدار هم نوار مغزی و هم پارچه رو میکشم که اصلا چین و چروکی نداشته باشم. خب ببینید به انتها که رسیدم دوباره نوار مغزی رو
میدم به سمت پایین. ببینید دادمش به سمت پایین و دوخت رو میدم به سمت بیرون، بیام بیرون از کار. اضافاتش رو قیچی میکنم و به این صورت اتصال دوتا نوار مغزیمون به هم دیگه به این صورت میشه. خب حالا میخوام این رو وصل کنم به پایین آستینم. آستین رو به پشت میکنم، نوار رو از سمتی که نوار مغزی داره میذارم به سمت داخل. یعنی الان این نوار مغزی باید روی پارچه اصلی باشه، به سمت داخل کار باشه. درز روی درز میذارم، نوار رو، این تکه پارچه رو میدم داخل آستین. این درزا رو فیکس میکنم، دقیقاً چک میکنم که این دوتا درزا، درز این پاکتیه و درز آستینم روبروی همدیگه باشن، جابجا نشن که تو ظاهر کارم ایرادی ایجاد نکنن. خب حالا این رو فیکس میکنم به دور تا دور آستین. پس حواستون باشه مغزی به سمت داخل باشه. خب حالا میذارم زیر چرخ با پایه تک شاخ، دقیقاً از روی دوخت قبلی شروع میکنم به دوختن. موقع دوختن مجدد دارم میگم بکشید یک مقدار، هم میتونید از قسمت جلو بکشین، هم میتونید از قسمت پشت. ولی اگر از سوزن شماره 11 استفاده کنید، حتی با یک کشش خیلی کم میتونین کارتون رو تمیز در بیارید. خب این لبه رو یه تمیز دوزی با سردوز انجام میدیم و به این صورت پایین آستین آماده است. یه اتو بهش میزنیم که دیگه آماده بشه برای نصب کردن روی بالا تنه. خب حالا میخوام آستینی که آماده کردم رو وصل کنم به تنه اصلی. لباس رو به پشت میکنم، وارو میکنم، آستین رو به رو میذارم. آستین رو میارم از داخل. ببینید از اینجا رد میشه. قسمت تاج آستین رو که چرت زده بودم میذارم روی درز دوخت سرشانه ها، فیکسش میکنم. درز زیر بغل آستین رو هم روی درز پهلو میذارم و فیکس میکنم. و بعد دور تا دور حلقه آستین و حلقه تنه رو با سوزن فیکس میکنم. اگر نکته‌ای که موقع کشیدن الگوی آستین بهتون گفتم رو دقت کرده باشین و رعایت کرده باشین، الان این حلقه آستین و حلقه تنه دقیقاً هم اندازه هم هستن و دیگه اصلا شما نیازی نیست که تاج آستینتون رو خرد بدین. پس این آستین رو به تنه دور تا دورش رو فیکس میکنم. میتونید اول کوک بگیرید و بعد زیر چرخ بذارین. موقعی هم که میخواین زیر چرخ بذارین باید به این صورت زیر چرخ بذارین، یعنی داخل آستین به سمت خودتون باشه، داخل آستین به سمت خودتون باشه. به اندازه زاپاس دوختی که گذاشتین این رو چرخ میکنید. یه دوخت خیلی ساده که در نهایت آستین به این صورت در میاد و دور تا دورش رو تمیز دوزی میکنید. اگر که خواستین اتو بزنین فقط با نوک اتو قسمت زاپاس دوختش رو اتو بزنید. دیگه اتو رو داخل آستین ما نمیبرین. توی هیچ کدوم از آستین ها و لباس ها ما آستین رو اتو رو داخل آستین نمیبریم. قسمت پایین لباس رو به اندازه زاپاس دوختی که گذاشته بودین تا بزنید و یه دوخت از روش برید و دیگه حالا وقتشه که جا دکمه های این لباس زیبا رو بدوزین. دقت کنید موقعی که میخواین جا دکمه بزنید، اگر که دارین برای خانم ها این لباس رو میدوزین، جا دکمه رو سمت راست لباستون بزنین، چون توی خانم ها سمت راست به روی سمت چپ میاد. اگر دارین برای آقایون لباس رو میدوزین، جا دکمه رو سمت چپ لباستون بزنید. و اما شلوارکش، ببینید شما میتونین این تکه رو هم به صورت شلوار داشته باشید هم به صورت شلوارک. اگر که خواستین شلوار باشه قسمت پایینش رو میتونین همونطوری که پایین آستین لباسمون رو نوار و مغزی دوختیم شما هم همین کار رو برای پایینش انجام بدین، ولی من به صورت
یک شلوارک ساده دوختم که سبک و راحت تر باشه. حالا شما هم اگر دوست داشتین که برای این ست خوابتون یه شلوارک بدوزین و ستتون رو کامل بکنین، ویدیویی که در بالای صفحه نمایش داده شده رو حتما ببینید.